بذار یه چیزی بهتون نشون بدم. الان تو لایو هم میدونم خیلی دارن فیلم میگیرن، نگاه کنید فقط اینجا. خوبه آقا، کیتیه دیگه، چیزی نیستش که. بعد اینقدر ببین، به نظر من خیلی کیوته. آدمای ایران کلا یه خورده ترسناک شدن، خب چون حالا یه سری چیزا بسته است میان. بزنیم مامانش بپرسی. من خودم دارم میگم، علنا دارم میگم که من حال میکنم. مثلا این جورابه واسم بولد شده، خیلی‌ها بهم پیام میدن میگم اون جورابه تو میخوایم بخریم ازت. بذار، آره بذار برای فروش، به خودم مزایده. یه دونه اونو میخوام بذارم برای مزایده، یه دونه هم الان بچه‌ها بهم میگن یکی مثلا بهم پیام داده میگه که تولد دوست دخترم، بگو هلو واتساپ علی هستم، ترانه مثلا تولدت مبارک. علی هستم 29 ساله از کرج، تولدت مبارک. آره آفرین، اینو با بگو. با رسپکت بسیار زیاد. ببین ولی خودم بخوام شخصا بگم، اولش استراتژی که استفاده کردم یه جوری بود که تو مخ بود، واسه خودم هم تو مخ بود، اما باید دیگه وایسیم نگاه کنیم ببینیم تاش چی میشه، به کجا قراره برسه، کی به کیه، چی به چیه، کی میاد کی نمیاد. آدما خود واقعیشون رو هی نشون میدن. من همونجوری، من عصبیم، من عصبالم، تازه یه سری وقتا میزده به دستبالم این نور. امشب هم یه مهمون جدید داریم، اوه. آقای جوگندمی قراره تشریف بیاره. به نظرت کی میتونه باشه؟ آلمان دانند. ببینیم کیه. دستم داره میخواد بزن بمانم بسرم. مواظب خودت باش، من الان میرم، خیلی حال میکنم. بذار یه چیزی، یه اینفورمیشن راجع به تو هم بگم، حالا بچه‌ها 100% میدونن. پریسا خیلی